هزینه استفاده از این سیستم با توجه به امکاناتی که ازش استفاده میکنید ممکنه متغیر باشه، ولی مسئله‌ای که وجود داره به صورت ماهیانه یک مبلغی رو شما شارژ خواهید شد. برای اینکه بتونه سیستم از حساب شما ماهیانه این عدد رو کم بکنه، یک جا بعد اطلاعات کارتتون رو وارد بکنید که الان توضیح داده خواهد شد. هزینه دیگه که شما دارید بابت ارسال SMS هایی که از طریق سیستم انجام میشه که البته هزینه بسیار ناچیزیه، در حد چند دهم سنت آمریکا خواهد بود، ولی به هر حال نیاز هستش که اطلاعات کارتی رو وارد بکنید که سیستم بتونه هزینه ها رو از اون برداشت میکنه. برای تنظیم پیمنتتون گزینه ستینگ رو کلیک میکنید. اینجا گزینه بیلینگ دارید و اگر روی گزینه اد پیمنت متد کلیک بکنید از شما میخواد که اطلاعات کارتی که مد نظرتون هست رو وارد بکنید.